Oh, good. هاي بيت تطلع بالصورة. حدر والله طلع حلو بالصورة. أشياء no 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 100 yes yes لا هيدر هيدر هذا شيء ما تعرف حدر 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 هو ثلج ما تعرف ليه؟ أسد نذير Git miaren, git miaren. Bas, ja, git miaren. ها بيجي كوبيجي تونجي باقون شو دیگه اسبی گیره فیلم چه ها فیلم هم زبالش بلش جاد مشتری آمد پورا گرمه اوی آوا بلی یکی بره بدون بره نره اینا یا آقا این بر من دارم استراف میکنم تو داریم نه تنها نمیتونم بگیرم
ماه گنزن خواستن اگر دوست داشت کاری بندازید خیلی خوبه. آره ماه گنزن در خواستن شرطی زباله بنداز. هفته درسته آدم در اومدی دورا جور بکرد. آقا خوردنه روزن آدون نریزی. حاجی دوتا میدونیم؟ آقا همینجا تو سخت بیا بگی بذار راحته. آقا بنام